هرچه او از مال دنیا داشت داد. خطه بلخ و بخارا داشت داد. سنت والا و دیوان داشت داد. تخت سامان داشت داد. دشمن دانشگدایش دانش سینا گرفت. دشمن بی سنتش دیوان مولانا گرفت. دشمن صورت پرستش صورت بهزاد بود. دشمن بی خانه‌اش در خانه او جا گرفت. داد او از دست گرز رستم و سهراب را، بربران ناتوان را توانا کرد او. نام خود را همچو گور رودکی از یاد بود. قاتلان خویش را مشهور دنیا کرد او. قامتی کوتاه منقید از منار کله اهل خراسان شد بلند. پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. خلق تاجیک، خلق ارمان، آب در چشم چون یتیمان، در لبش خشم چون اسیران. از وطن تا بر کفن هر بود و نابودش که بود. بر وطن طلب و کفن طلبنده ها بخشید و داد. از وطن تا بر کفن خود را ادا کرد. از وطن تا بر کفن خود را گدا کرد. در میان تنگ چشمانی که در چشمانشان در میان تنگ چشمانی که چشمی تنگشان را هیچ گنج پر نمی کرد، 7 خوان رستمش را بر هدر گسترد. 7 گنج قیمتی افراسیابش را بر هدر ریخت. 7 ملکش را فدا کرد. در میان تنگ چشمانی که در چشمانشان سالهای تنگی را می دید او، گه در آتش گه در آب، ته به ته با سوختنهای منار سغدیانش سوخت. با خرابی های دیوار و دری افراسیابش شد خراب. لیک لفظ مادریش همچو شیر مادرش در زبان و در دهانش ماند. هر سخن با شیر مادر سخت شد، در استخوانش ماند. گویا در گوشه خاک دیار از جدایی، از غریبی او گریست و گریه ها بر کوهساران یاد داد.
لفظی کوهستانی بر باد و باران یاد داد. رودها را رودکی دان کرد او، بادها را انوری خان کرد او. عاقبت از 7 اقلیم، عاقبت از 7 اقلیم زیر پایش یک قدم ماند. یک قدم از ملک جمع ماند، لیک در دستش قلم ماند. لیک در دستش قلم ماند، با قلم، با قلم در هر قدم ماند. مغز کوهستان در آمد، بلکه گورستان در آمد. ترک دنیا کرد و ترک شاعری نه، ترک این پیغمبری نه. غارها را مکتب شعر و غزل کرد. در زبان مادری، در زبان مادری سیر و عمل کرد. جلد دیوان غزل را جلد دیوان ازل کرد. روز ناآبادیش تاجیک زبان آباد کرد. در زبانش دولتی بی دولتی بنیاد کرد. دولت از حرف وزنی، دولت از شعری رنگین، از چنان شعری که هر یک مصرعش جویه از خون سربازان اوست، تارگ نور از آتش‌های زردشتان اوست. گویا چون صید مجروح او جراحت‌های خود را گشته و برگشته لیسید. با زبان خود دوا کرد. با زبان خود دوا کرد. در سرایش تاجیک از بخت نگون گرچه با گبر و مسلمان هم سرا بود، هم رسول و هم خدا بود، در زبان اما جدا بود. از سری 100 منبر افتادند ناظرهای او، تا نفتند از زبان خویشتن. در سری 100 دار جان دادند شاعرهای او، تا نفتد بر زمین قدری سخن، تا نفتد بر زمین قدری سخن. تاج گم کرد و زبان را گم نکرد. عاج گم کرد و زبان را گم نکرد. تخت گم کرد و زبان را گم نکرد. رخت گم کرد و زبان را گم نکرد. بخت گم کرد و زبان را گم نکرد. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبان تاجیک است. تا زبان دارد وطندار است او، تا زبان دار است بسیار است او، بی شمار است، بی حساب است، بی حد است.